داده فریه. درود بر شما. اینجا فرودگاه بین المللی اصفهانه و ما قرار به اراده خدا بریم به سمت جزیره زیبای کیش. اینجا هم پارکینگشه، ماشین اینجا گذاشتیم و بریم به سمت داخل سالن فرودگاه. حالا چرا از اصفهان اومدم؟ خب من اینجا چند تا کار داشتم، مشاوره داشتم، بعد دیگه از همینجا گفتیم بریم دیگه و گفتم با من هم همراه باشی شما. خب بریم. این محوطه این قسمت اینجا فلکیه که اون جلو سالن فرودگاهه. بعد وسایلم هم گذاشتم داخل اینجا و این چرخه و بریم به سمت سالن. این چه خبره؟ این همچین محوطه‌ای هستش اینجا دیدین. خب پروازهای داخلی و خارجی سالناش ترمینالاش جداه. اینجا میره به سمت بکنم داخلیه. حالا بریم ببینیم مثلا چی به چیه. یه بار اومده بودم و بعد حالا دوباره بریم ببینیم چجوری هست. اونم برج مراقبته. چقدر باحاله. نگاش کنی یه کارتون بود جیمبو اونجا میرفتن چیز میکردن. خب خدا رو شکر یک ساعت و نیم زودتر اومدم. 1 ساعت تا 1 ساعت و نیم زودتر اومدم که کارا رو انجام بدیم. همیشه حالا باید 2 ساعت زودتر بیاد حواظ خارجی که 3-4 ساعت بعد زودتر بریم. خب گفتم بریم بهتره اینطوری. بعد خب اینجا باید ورودی باشه. آره چی لایی میکشه این بازیکن. بعد یه دست چمدون خفن بخرم نکنش اون ور داره ورود ممنوعه. راه ترمینال پروازهای داخلی فرودگاه شهید بهشتی اصفهان. بخوریم چیزا اومدم. چرا این کارو کردم؟ این هم ماکتی هست یه هواپیماه. باشن اینجا خوش. خب چون باید بعضی خوش تیپ میکنم اصلا خودم من چی باید بریم. خب ما از این قسمت و بریم داخل. فکر کنم اونجا دیگه نظرم من فیلم بگیرم. حالا تا یه جاشو میریم. اینجا ورود. خب ببینیم ما بعد یه وسایل بذاریم اینجا دیگه. نمیتونم فکر کنم فیلم بگیرم تا بعدش. ما اومدیم داخل. اونجا نمیذاشتن اصلا فیلم بگیریم. کلی وسایلام بعد دونه دونه برمی داشتم که چیز کنم بندازیم داخل دستگاه. خب حالا ما باید بریم به سمت کجا؟ اطلاعات. اینجا اطلاعاتشه. خب یه نمای کلی ببینیم از فرودگاه بین‌المللی اصفهان. اینجا هم سالن انتظار و این هم بریم به سمت اطلاعات. بریم اینفورماسیون. اینجا اینفورماسیونشه. اینجا بریم باید گفت برو 2 3. حالا خب مثل دلت گرفتم. یه ساندویچ خوردم اندازه چی بگم. خب اینجا دوباره من دوربین رو قطع میکنم تا بعدش. بلیت ما بیزینسه خدا رو شکر. بعد یه حدودا 20 دقیقه دیگه ما باید بریم اونور تو سالن اصلی که بریم به سمت گیت اصلیشون دیگه. حالا اینجوری ها دم باجه که بودم خواستم بلیتمو بگیرم. یه یاروی اومد گفتش که آقا بیاین
بسته رو بر من ببر کیش. بعد اصلا هیچ وقت این کار نمی‌کنم. من گفتم نه، بعد ناراحتم شد. خیلی جالبه، هیچ وقت هیچ بسته جلو جا نکن خواهشم. خب اینجا هم گیت اصلی که ما اومدیم داخلش و منتظریم که حالا صدا کنن و بریم سوار هواپیما بشیم انشالله. این ورم شما میتونید راحت روی این صندلی شلکس کنید و تا قبل پرواز رو حسابی استراحت کنید، یعنی دراز بکشی. حالا ببینم کابل برق هم اگه داشته باشه خیلی خوبه. آره این ور یه دونه کابل برق هست. اینجا هم نمازخونه، سوپرمارکت، کافی شاپ، فست فودشه. اینطوریه. خب ما سوار اتوبوسا شدیم، گیت هم خلوت بود، اومدیم سوار اتوبوسا شدیم که بریم به سمت فرودگاه. نه فرودگاه، سمت هواپیما. بعد غروب و نگاه، چه غروب خوشگلیه، خیلی باحال. غروبش واقعا غروب خوشگلی شده. آخرین هوا داخلی ولی قشنگ شده. بریم براده خدا ببینیم چه خبره. پرواز ما هواپیمای کیش ایره. یه راه کمی هم اومدیم، یعنی پیاده میمدیم نمیخواست سوار این اتوبوس هم شیم و بریم داخل هواپیمای کیش ای. انشالله که براده خدا خوب باشه. خدایا امید تو. خب خدا رو شکر پرواز نشست. ساعت 9:15 است. حالا اومدیم روی نوار نقاله منتظر چمدونامون. یه نمای اینجوری از فرودگاه کیشو فعلا همینطوری با هم ببینیم تا بریم سراغ ادامه مسیر. فضای دیگه اینطوری هم ببینیم از فرودگاه با هم دیگه و بریم انشالله به سمت ادامه مسیر. خب این هم نمایی از بیرون فرودگاه کیش با هم ببینیم و هوای دلچسبیه ها. الان دیگه هوا این هوایی که نه گرمه نه اونقدر بخواد اذیتت کنه. اینا منتظریم که این ترنسفر هتلمون بیاد و ما دیگه بریم به سمت هتل. دم شما گرم عزیز دلم، خیلی خوش اومدین عزیزی. دمت گرم. بچه‌ها ترانسفر خواستین در خدمتم با هماهنگی قبلی فقط. مرسی. و همینک منو جدیدترین هتل کیش، هتل آریا باستان، اصلا نگم براتون. اینجا رو با هم دیگه ببینیم. نگاه کنید ورودی و او مای گاد، همچین طراحی خفنی این ورودی اصلی داره. و اینجا ببینید آریا هتل، جدیدترین هتل جزیره کیش. و براده خدا بریم داخل هم با هم دیگه ببینیم. با دوستان عزیز اومدیم اینجا، حالا ما بریم لابی رو با هم دیگه نگاه کنیم. آقا دست شما درد نکنه. خب اینجا هم لابی این هتل جذاب و خفنه. او مای گاد، چه چیز جذابی شما اینجا میبینید. و اینم اصلا همه چیز یونیک و خاص. چه گلای خاصی هم اینجا کار کردن. این لاماسه ها رو برم من. فضای خیلی جذاب ما اینجا داریم، همینطور که مشاهده میکنید. انگار کشتیه.
خیلی خوش آمد میگم خدمت شما. شما آقا ممنون. مرسی بابت زحمت ها. دست شما درد نکنه. خب بریم به سمت کافه شون هم با هم دیگه ببینیم. اسم کافه شون فلاماه. بعد یه همچین فضایی داره. فکر کنم من نمیدونم کافه بیکریه یا کافه خالیه، نمیدونم. بعد بدونم کافه بیکریه کافه خالی. احتمال آره دیگه. سالن سلام وقت سالن صبحونه خوریتون هم همینجاست دیگه، درسته؟ زنده باد. خب کافه صبحونه میگم کافه اصلا صبحونه خوریشون هم همینجا هستش و کافهشون هم همینجاست. یه فضای خیلی شیک و درست حسابی و طرح تمیز. بابا دمشون گرم. میخوام بدونیم که این هتل جذاب و زیبا چقدر ظرفیت داره و چند تا اتاق داره. آقا درود بر شما. سلام باشید. یه محبت میکنید بفهمین. 254 تا اتاق داریم توی 5 تایپ مختلف و 20 طبقه. 254 تا اتاق دارین. چند نفر ظرفیت؟ تمام اتاقا 2 تخته تعبیه شدن. زنده باد آقا، خیلی عالی. ممنون از شما. تمام اتاقای مجموعه ویوی کامل دریا دارن. نیمی از اتاقامون علاوه بر دید دریا دید غروب خورشید هم دارن، یعنی میتونید داخل اتاقتون استراحت بکنید، غروب خورشید هم تماشا کنید. اوه مای گاد. و تمام اتاقا هم کابین دوش دارن، هم وان حمام دارن. علاوه بر خود اتاق وان حمام هم دید دریا داره. زنده باد. بعد کوچکترین اتاقمون از 45 متر شروع میشن تا 210 متر. و اینکه روی خدمات جانبی اتاق صبحانه به صورت پیش‌فرض هست، نهار و شام هم میتونید به صورت مجزا استفاده بکنید. سونای خشک و سونای بخار و جکوزی به صورت رایگان روی اقامت هست. استخر طبقه 20 اما هنوز آماده خدمت رسانی نیست. اینفینیتیه درست میگم؟ بله اینفینیتی پول. مرسی از شما. موفق باشین. دمتون. خب گفتم صبح زود تا قبل اینکه کسی بخواد بیاد برای حتی صبحانه من بدو بیام فیلم اینجا رو بگیرم که فضای صبح اینجا رو هم ببینیم. و اینطور که میبینیم قسمت ها رو به سالن حالا کافه و رستوران اینا هستش و خیلی هم جذاب. خب میخوام بهتون یه اتاق دیگر رو نشون بدم. اتاق 15 اینجا طبقه 15 همه و میخوام بهتون نشون بدم که این اتاق چقدر خاص و خفنه. واو ساچ واو. میبینید این اتاق یه تخت دبل ما اینجا داریم و رو به خلیج همیشه فارس. خیلی زیباست و خیلی رویایی این اتاق. بعد از همه بهتر حالا وانش هم دقیقاً رو به اینجا هستش. یه نما هم این ور ما داریم دوباره. بعد یه تیوی ما اینجا داریم. ما اینجا تی بار داریم. بعد اینجا مینی بارش هستش. اینم خودم حاجیتون. بعد اینجا ما سیف باکس رو داریم، اسلیپر داریم، شاینر داریم. بعد عرضم به حضورتون که دوباره اینجا حوله ها هستش، پکای بهداشتی و دوش و وان. خیلی قشنگه واقعا. برای نهار ما مارینا کیش رو انتخاب کردیم و گفتیم بیایم اینجا رو ترای کنیم. تعریفش کلی شنیدیم و کیفیتش هم که همه گفتن دیگه کیفیت خوب و عالیه. با هم دیگه بریم یه نگاهی هم به این مجموعه داشته باشیم. خب این ویو کلی این رستوران هست. بعد این به این صورت بریم داخلم ببینیم با هم وایب اینجا، فضای اینجا رو هم با هم دیگه ببینیم دور بر شما. خب یه همچین فضای کلی ما اینجا داریم. اینجا بارشون هستش که یه همچین فضای جذابی داره. بعد عرضم به حضورتون که اینجا موسیقی زنده دارن. خب دوستان بلاگر هم اینجا همه جمع شدن. ما این سالاد سفارش دادیم به اسم گرین فان
یه هموس هم دوستان سفارش دادن. خب این مینیه که کنارشه. به به دیلتون نخواد. اجازه هست؟ بله با خواهش اجازتون ببخشید داریم وارد میشیم. خواهش میکنم ارادتمند بزرگوار. ارادتمند بفرمایید. بفرمایید. شما قبول بشه اکبر. خواهش میکنم سوار شید تو شادیاتون جبران کنید. بفرمایید. خب ما اومدیم برای سافاری. این قسمت پذیرش ریسپشنشون هستش و دارن بچه هماهنگ میکنن که برن. یه فضای اینجوری حالتی هستش اینجا. یه قبل از اینکه بخوایم وارد سافاری بشیم، اونجا ورودی سافاریه. یه مینی گلف هم اینجا دارن که شما میتونید سرگرم بشین اینجا با مینی گلف. زمینه مینی گلف وجود داره و بریم سافاری. قبل از که وارد سوار ماشین شیم یه عکس دست جمعی میخوام بندازن از ما. خب الان قراره یه تجربه سافاری هم داشته باشیم توی یکیش و ببین داره برای یوتیوب میگیره فکر کنم. آره کجایین؟ اون پشتیه کجایین؟
اشتن نره زده فیری فیریه. این گربه رو میبینید با این طول سگاش اینجا هممونو سرگرم کرده. بعد ننه‌شو نگاه کن، این سلیته هاشو. تجربه رانندگی توی کیشو میخوایم با هم داشته باشیم انشالله. و ماشین نیسان جوکه اینجا تجربه رانندگی هم داشته باشیم و یه چرخی توی جزیره هم بزنیم. سرعت اگه مقدار بالاتر نره اصلا، خیلی چیزا باید رعایت کنی. حق تقدم ها باید رعایت شه، ماشین نباید کثیف باشه، بوق زدن خیلی باید رعایت بشه. همه اینا هست. ببینید چه بولوار خوشگلی اینجا. به به. خب یکی از چیزایی که واقعا اینجا مهمه اینه که باید خیلی چیزا رو رعایت کنید توی رانندگی دیگه. از ارزم به حضورت که چیز گرفته باشه، حق تقدم و بوق زدن و مخصوصا دور پیچاب و آبر و ماشینای دیگه و اینا باید خیلی رعایت کنید. دوربین سرعت باید خیلی رعایت کنید. دوربینا بعضی جا 60 تاست، بعضی جا 80 تا 70 تا، اینا رو باید خیلی رعایت کنید. دوستتون دارم، عشق منید. سابسکرایب، فالو یادت نره، سابسکرایب یادت نره، لایک یادت نره، کامنت یادت نره، حتما به اشتراک بذارید و امیدوارم که به زودی یه سفری ببینمت. چی جالب بهتون میگم. خب الان ما باید ترمز کنیم، حواسمون باشه به کسی که دارن دور میدون میان، حق تقدم با اوناست و به مسیر ادامه بدیم. و این قانون واقعی ها اینجا ما داریم رعایت میکنیم، همه جا باید رعایت بشه، ما هم رعایت میکنیم. ولی خب میدونیم که فقط توی کیش به صورت واقعی رعایت میشه. بعد یه مقدارم تهران. شهر تاریخی حریره خوش اومدید. قرار اینجا شهر تاریخی حریره رو بریم ببینیم. اینجا ورودیش هستش. یه قسمت هم اونور داره، یه درختی هست، اونم میخوایم بریم با هم ببینیم. اوه لالا، اینجا چقدر خوشگله. درخت کهنسال قدیمی هم اینجا هستش. اینجوری حفاظت شده. خب ولی خشکه دیگه. یعنی ولی جالبه تونه خودش. بچه من عاشق این گل کاغذی هم. باورتون نمیشه این گل کاغذی چقدر زیبا و قشنگن. ما اینجا دوتا عزیز دوست داشتنی هم داریم، آقا پیمان و آقا بهمن عزیز. خیلی خوشحال شدم شما دیدم. ولی الان واقعا اومدیم کیش، ولی هوا خیلی گرمه. درختی اینجا می‌بینید، درخت مقاصد. داستان درخت میدونی چیه؟ درخت چیه این؟ معابد. خب این درخت وقتی که میره بالا بعد شاخه‌اش دوباره برمیگرده پایین، میره زیر زمین. آره شما دقت کنید الان شاخه‌ها رو ببینید. و هر سری که میریم اینجا ما خوشتر میشه. سه بار ما اومدیم درخت خیلی کوچیک بود، الان خیلی بزرگ شده. زنده با. خواهش الان داره خوش شده واقعا. حیفه گشتم بشن. درسته؟ درخت در چهره‌های مختلف دیدم. آفرین. این درخت رو میبینی؟ آره
خب میخوایم بریم شهر تاریخی هریره رو با هم ببینیم. اینجا خیلی قدمت داره. حالا اتفاقی که افتاده مهمش اینه که سعدی، مارکوپولو، ابن بطوطه اینجا اومدن. حالا تو چیزایی که نوشته بودن پرتغالیا اینجا رو تصرف کرده بودن وقتی که جزیره هرمز و جای دیگر هم گرفته بودن. اینم یه توپ سرپر جنگیه. بعد بریم داخل ببینیم. اینجا همش زیر خاک بوده ها. اینجا رو توی کاوشکی داشتن همه رو دل خاک در آوردن. واقعا تو خودش جذابه. این هم المانی از سعدیه گذاشتن اینجا چون سعدی به اینجا سفر کرده. حلفات میدیم. آره. کنجه امارت عیانی بود حالا. اسم من به دوره ایکانی تیموری نزدیک 800 سال پیش. ببینیم چه خبر اینجا. به روستای هریره خوش آمدید. خب ببین و اینجا هم مجموعه توریستی آب انباره و بریم داخل ببینیم چی. بریم داخل آب انبار و خیلی جالبه که انقدر باید تا اون پایین بریم و به این صورت. اینجا هم بزرگترین قرآن جهان هم تو همین موزه اینجا قرار داره. واقعا خودش هم جذاب هستش. دیگه بریم داخل. اینجا یکی از جذابترین جای نمکی ایرانه. آره اوکی. ما یاد گرفتیم که برای خودمون وقت نداریم. اگر میخوایم یه جایی رو ببینیم، یه منطقه‌ای هم بریم ببینیم، میخوایم همه جا رو بدو بریم ببینیم و بعد بریم سراغ لوکیشن بعد. الان میخوایم یه در حد 2-3 دقیقه برای خودمون وقت بذاریم، برای خودمون. به صداهایی هم که میاد اینا رو توجه کنید. اتفاقا به این نمک‌ها، به این زبریاشون که به پوست پاتون و بدنتون میخوره توجه. بچه‌ها ما این بازدیدمون از آب انبار تموم شد. این آقا هم خیلی خوش اخلاق و حرفه‌ای. دم شما گرم. آقا فامیلیتون؟ ولیخانی هست. آقای ولیخانی هم خیلی خوش اخلاق و حرفه‌ای دارن کارشون انجام میدن. واقعا جای تشکر داره. با هم دیگه می‌خوایم بریم شهر زیرزمینی کیشو ببینیم. اینجا شهر زیرزمینی کاریز کیشه. بعد بریم ببینیم که چه خبره. امیدوارم لیدرشون باشه که توضیحات کامل رو بدن. یه پنکیک گندم اینجا گذاشتن. بعد به این صورت اینجا آتلیه‌شه. همینطوری داریم داخل. خیلی خوش اومدین دوستان. کاری در واقع به معنی قنات هست. قنات در ایران خدمتی 5000 ساله داره. شما امروز قسمتی از قنات‌های 2000 ساله
جزیره کیشو بازدید میکنید. اینجا سالها محل تامین آب شرب ساکنین جزیره و کشتی‌های عبوری بوده که از خلیج فارس میومدن. قبل اونم که اینجا بستر دریا بوده، این گوشت‌ماهی و صدف‌هایی که روی سقف بازدید میکنید طی آزمایشاتی که رو نمونه‌های از اینا در دانشگاه مونیخ آلمان انجام شده قدمتی بین 53 تا 570 میلیون سال داره که تو قسمت موزه مجموعه نمونه‌های از اینا رو با شناسنامه میتونید بازدید کنید. قسمت بعدی توضیحات همکارام هست. یه همچین ویوی میبینی وقتی از پلا میایم بالا. اینجا هنوز آب وجود داره. میخوام بریم اون ته هم با هم ببینیم. نه چیز نبستم بندشو. این موبایلم هم گذاشتم سنگینی کرده. وای آقا سلام. اصلا چقدر بزرگ شدی این چند روزه. چشاتون بزرگ میبینه. سلام وقت بخیر. حاجی چه وایب خفنی اینجا داره داداش. 74 تا از این ویلاهای چاه هست که شما 74 تا شدن داخل مجموعه بازدید میکنید. نمونش هم که بالا سرتون. شهریور 78 قطرش رو بزرگتر کردن که شما ضخامت بافت مرجانی کیش رو ببینید. 7 متر مرجانه. آب بارون می اومده به وسیله بافت‌های مرجانی تصفیه می‌شده، داخل 15 کیلومتری قنات ذخیره می‌شده و به وسیله عنقای چاهی که تو مسیر می‌بینی قدیم دل می‌انداختن به شربشون رو برداشت می‌کردن. شهریور 78 آقای مهندس حاجی حسینی تهرانی مقیم آلمان بعد از 32 سال دوری از وطن جزیره و از این شخصی خودش شهر زیرزمینی کاری و با 3 انگیزه آب شیرین قنات، نمایش بافت‌های مرجانی و مهمتر از اون دمای اینجاست که همیشه تو طول سال بین 22 تا 25 درجه مجموعه رو می‌کنه. اگه سوالی هست من حالا یه چیزی هست این حفره ها یا این حجره هاست. حالا اینو نمیدونیم از قبل اینطوری بوده یا توی دیزاین انجام دادن. خب ببینید اینجا الان آب وجود داره. میبینید دوستانه اینجا هنوز آب وجود داره. به خاطر اون تصفیه که میشه زیر زمین قرار میگیره و آب بعد دله مینداختن میکشیدن به استفاده میکردن و واقعا عجیبیه مثل در وسط این دریا، وسط این جزیره اینجا ما آب شیرین پیدا کنیم. مرسی. شبیه اینجاش بچه اینجا هم خیلی باحال درست کردن. یه همچین وایبی هم اینجا داره. جالب ترین داستانش اینجاست. اینجا وقتی شما اینجا رو میبینید شبیه دشت ارزین میمونه. خیلی قشنگه. آفرین آفرین. Merhaba arkadaşlar, bugün de geldik Kiş şehrine. Bir güzel sular buradan geçti ama gerçekten çok doğal sular vardı. Çünkü buranın suları varsa şorlu olur yani düzlü olur ama yağış yağanlar, yormak yağanlar buradan su gelir içeri, burada içmek istiyor bunu. Teşekkür ederim. Abi gel abi. Adam ismi ki adam. یه همچین فضایی هم اینجا طراحی کردن. حالا مثلا کوزه و چیزای مثلا حالا قدیمی رو گذاشتن و یه توضیحاتی هم دادن و مثلا یه همچین چیزهایی اینجا گذاشتن. ولی خب حالا نمیدونیم واقعا قدیمیه یا حالا طرح قدیمیه، ولی خب تو نوع خودش هم باحاله. پارت استفاده بکنید قشنگ راحت 5 ساعت به بالا میبره. بچه‌ها چیز بریم یه جا دیگه بریم. این هم یه دونه عکس قدیمی از این چیزه. ببینید که دارن کارگرا کار میکنن اینجا رو بتونن درستش کنن. ببینید یه فضای خیلی جذابم اینجا داره. موقع خروج شما میتونید بیاید اینجا رو نگاه کنید و ساعتی اینجا خوش بگذرونید. حتما بهتون پیشنهاد میکنم اینجا رو بیاید. توش که زیاد بر من فانتاستیک نبود ولی حالا اینجا یکم جذابه، مخصوصا فکر کنم عصرش قشنگه. بافت مرجانی اون 7 متری کاملا مشخصه و شما میتونید اینجا از این بیرون هم کاملا مشاهده کنید.
خب اینجا هم سمت منطقه بومیای کیش هست و میخوایم بریم یه رستوران. حاجی چه کافه‌ای زدن اینجا، چرا من قبلا اینا رو ندیده بودم. چقدر قشنگ کافاش، خیلی باحال، وایب خوبی داره اینجا. خب حالا بریم به سمت اینور، بریم یه شاورما بزنیم، بریم دنیا دست کیه. بعد آره ما اومدیم شاورما بحرینی، بریم شاورما بحرینی رو ترای کنیم و ببینیم چه خبره اینجا. یه همچین دیزاین اینجا داره، خیلی بهتر کردن نسبت به 2 سال پیش، حرفه‌ای تره. خب اینجا محله بومی کیشه، با هم دیگه میخوایم بریم یه رستوران خیلی جذاب رو ببینیم. نگاه کنید حاجی چه طراحی قشنگی داره اینجا، چه وایب خوبی داره. بعد کلا همه چیز سنتی و ایناست. مطعم عربی. ببینید آقا حاجی انقدر چیز بخار داره، من این دوربینم هم دیگه داره دچار مشکل میشه واقعا. شرایط چی میگن، کار در شرایط سخت واقعا، داره به دوربینم هم فشار میاد. ما شاورما سفارش دادیم، شاورما دجاج داشت، یعنی مرغ و گوشت. من گوشت رو سفارش دادم، دوستان حالا مختلف سفارش دادن، همش گوشته. دلتون نخواد بریم یه سمبوسه هم ترای کنیم با هم. خیلی گشنم بود، غذا زیاد، یعنی غذا که زیاد نمیتونم بخورم، اونی هم که خودم شکمم گرفت، ولی دیگه نمیشه از سمبوسه گذشت، اونم توی این هوا، اونم توی این کیش. بسم الله. تای معصیته. ما اومدیم هتل تورنج، دعوت شدیم نهارش فریه، داده فری بر ما. خب اومدیم هتل دریای تورنج تو غرب جزیره، هتلی که روی آب ساخته شده. ما دعوت شدیم برای اومدیم بریم داخل. سلام، خیلی خوش اومدید جناب توییدی. ممنون از شما، سلامت باشید، مرسی. نه بیاین با اینا مسافران رو تا دم اتاقاشون میبرن و اونجا که مشاهده میفهمین به این صورت. این هم اتاقاست که روی آبه. خدافظ گلابیا، خدافظ گلابیا. خب ماشینای گل، ما داریم این به سمت رستوران. بعد ما همراهی دوستان عزیز و درجه 1 و آقای رانندمون عشقی، خیلی خوش با ادب و اخلاق. خلاصه گفتیم یه تجربه باشه برای بچه، با ماشین بریم تو آب قبول نمی‌کنین آقای راننده، هرچی ما میگیم امتناع میکنه. گناه داریم بچه حالا به از این وایب خوبی داره اینجا. حالا درسته حالا میشه یه نقدایی هم بهش وارد کرد، ولی با این حال خوبه که همچین چیزایی ساخته میشه، راهو باز میکنه برای اینکه سرمایه‌گذارای بعدی بیان خیلی بهتر و حرفه‌ای‌تر یه کاری انجام بدن.
آقای سلیمانی عزیز، مرسی از زحمتایی که میکشن. چه پسری، چه اکبری، چه چیزی دست میزنه به دیزی، گوشتاشو ور میداره، نخوداشو برمون میذاره، میگه فلوفل کنین بخورید. عزیز دلم، مرسی بابت زحماتتون واقعا. همه شما گرم. مرسی از شما عزیز. سلام. خب ما بریم به رستوران خورشید. خب میرویم به داخل رستوران. لین رفت، لین برگشت. راهنما میزنیم میریم داخل. بفرمایید. مرسی. خب اینجا هم رستوران این مجموعه هستش که به صورت مدور هست. رستوران اینجا هم سلف سرویس هستش، انواع سالات ها، دسرها، غذاهای گرم و این صورت. بچه غذاهاش فریه، سلف سرویس فریه. با هم قراره بریم داخل یکی از اتاقا رو ببینیم. آقا بفرمایید. بفرمایید. خب درود بر شما. مرسی. خب اینجا میز ناهارخوریه، اینجا پاناپوری ما هستش، اینجا یه تیوی، مینی بار و اینجا هم کف اینجاست. میشه کف این اتاق شیشه‌ایه. یکی از این اتاقاش هستش که دوباره اینجا هم کف اتاق شیشه است. یه سرویس بهداشتی اینجا داره، مینی بار هم اینجا، یه حموم هم اینجا داره و یه وان خیلی خفن. تایپ اتاقه دو خوابه است، دو تا تخت دبل هم داره. کف این اتاق هم بازم شیشه ایه و دوباره ما یه ویو خفن دوباره به دریا داریم. واو. خب بذاریم ببینم من اینجا چه خبره. ما اومدیم روستای تاریخی باغو و اینجا اومدیم مجموعه گردشگری باغو و اومدیم یه شام بزنیم. بعدن ساعت 11:50 اینجوری است. بالای 800 سال داره و سررشته قنات ما داریم. از روستا شروع میشه و به صورت زنجیری زیرزمین میره، عبور از کاریز میکنه، میره تا شهر باستانی حریره. 12 کیلومتر تقریبا و 142 تا قنات داره. چیزهای دیگر که در روستا که جذابیت بیشتر داره، مسجد. از قدیمی ترین مسجدی که هستش توی کیش و مسجد با معماری بومی ساخته شده و با مصالح بومی از سنگ‌های مرجانی جزیره، گل، خشت و چوب و عرض دیوار مسجد 1 متره. اگر کسی میتونه بگه چرا 1 متره؟ به خاطر گرما و سرما و آفرین. چون بیشترش با گل و سنگ‌های مرجانی در انبساط و انقباض پیدا میکنه. در روز 1 بار از این آب میخورن. نوش جان. سلامت باشید. و چاهای دیگر در روستا زیاد داریم، مثل توی باغ‌ها گاوچا داریم. بسم الله بفرمایید. تفضل. بعدی یا حضرت عباس. الله اکبر این همه جلال، الله اکبر این همه شکوه، اهلا و سهلا این همه مجبوس، الله اکبر این همه مجبور.